به فرمان یزدان پیروزگر، به داد و دهش تنگ بستم کمر. وزان پس جهان یک سر آباد کرد، همه روی گیتی پر از داد کرد. نخستین یکی گوهر آمد به چنگ، به آتش ز آهن جدا کرد سنگ. سر مایه کرد آهن آبگون، کز آن سنگ خارا کشیدش برون. یکی روز شاه جهان سوی کوه، گذر کرد با چند کس همگروه. پدید آمد از دور چیزی دراز، سیه رنگ و تیره تن و تیز تاز. دو چشم از بر سر چو دو چشم خون، ز دود دهانش جهان تیره گون. نگه کرد هوشنگ با هوش و سنگ، گرفتش یکی سنگ و شد تیز چنگ. به زور کیانی رهانید دست، جهان سوز مار از جهانجوی جست. برآمد به سنگ گران سنگ خرد، همان و همین سنگ بشکست گرد. فروغی پدید آمد از هر دو سنگ، دل سنگ گشت از فروغ آذرنگ. نشد مار کشته ولی کن ز راز، از این طبع سنگ آتش آمد فراز.